درود بر همیهنان ارجمند، خوشحالم فرصت دیگری شد که خدمتون باشیم. من شاهین نژاد همراه با دوست ارجمند شهرام آریان نشست دیگری رو که فکر میکنم 12 از سری گفتگوها درباره چرا سپاه اسلام در ایران کامیاب شد و پی میگیریم که نشست واپسین هم هست و میکوشیم که یک جمع‌بندی بکنیم از آنچه که در 11 نشست گذشته گفتیم و برسیم به جایی که در حقیقت عملاً پایان نبردهای نظامی مستقیم ایرانیان و اعراب در زمان ساسانیانه. طبیعتاً در 2 پس از اون قیام‌های خونی از سوی مردم انجام میشه با گرایش های ملی، با گرایش های ضد اسلامی که حتما با اونها کم و بیش آشنا هستید، بابک خرم‌دین، مازیار، استاد سیس، المغنع، بهافرید و سندباد و دیگرانی که تو این زمینه کار کم نکردن. افسون بر اینها پایداری های به صورت حکومت های محلی پا میگیره و بعد نام های برحال شاخصی رو در 200 نخست هجری رقم میزنه، مانند مردویج زیاری، پسران آل بویه، بعد یعقوب لیث صفار به گونه دیگر و عملا در پایانش با دوره سامانیان به عنوان آخرین دودمان ایرانی که بر فلات ایران حکومت داشتن یا دستی کم بر بخش از فلات ایران حکومت داشتن دیگه تا تقریبا میشه باید گفت کریم خان زن. البته نمیشه باید صفویه را ایرانی ندونست، بلکه منظور ایرانی تباره، وگرنه صفویه هم ایرانی بودند، گرچه خیلی هاشون از اقوام مهاجر آسیای میانه بودند. در حال آنچه که گفته شد درباره چند و چون و دلایل اینکه چرا فلان جنگ ایران ساسانی و عرب مسلمان به فلان نتیجه رسید، در مورد جنگ های مثل جنگ زوغار، جنگ زنجیر، جنگ مهم پل و بعد قادسیه، جلولا، نهاوند و بعد نبردهای بزرگی که برای اشغال شهرهای مهم مثل ری و همدان و استخر و شوشتر و اینها بود و یا کلن در پیوند با گرفتن استانهای گوناگون ایران، 651 با مرگ یزدگرد، با روایتی که به صورت معمول عنوان میشه که برها با توطئه ماهوی سوری و به دست ظاهرا آسیابانی در نزدیکی مرو کشته میشه و توسط برخی از هممیهنانش که در نزدیکی اونجا در کلیسایی بودن پیکرش از آب گرفته میشه و شناسایی میشه و با احترام خاک میشه. از اون یعنی 650 یعنی نیمه 107 میلادی تا نیمه 108 میلادی، یعنی تا حدود تقریبا سال 750، تو این 100 سال ارتش اسلام به شدت گرفتار تصرف آسیای میانه بود که با پایداری های بسیار شدید روبرو شده بود. آدم هایی که نامشون با خونریزی و با بیرحمی گره میخوره، مثل قتیبه پسر مسلم که باز مسلم پسر عقیله، مسلم ابن عقیل و جریاناتی که میدونید، یا پسر عامر، کسانی که آسیای میانه به ویژه مناطق سغد و سمرقند و بخارا و پنجیکند و اینا رو به خاک و خون کشیدن و کلن در اون بر آمودریا خیلی جنایت کردن که داستانهای مفصلی از این مسائل عنوان شده. فراموش نکنیم که آسیای میانه بخشی از جهان ایرانی بوده و دست کم تا آمودریا یا هم رود جیهون بخشی اصلا از ایران شهر بوده، در همین حوزه ایران ساسانی یا ایران شهر بوده. بنابراین عملا تسخیر جهان ایرانی برای اعراب 100 سال دیگه هم طول میکشه. تو مناطق هم از سیاست تفرقه بیانداز و حکومت کن بهره میگیرن، خیلی وقتا ترک ها رو به یاری خودشون فرا میخونند و
ترک‌ها گاهی وقتا از این ور به اعراب در حقیقت حمله می‌کردن. در حال استان‌های مانند تبرستان که امروز تقریبا می‌شود منطبقش کرد به استان مازندران کنونی، ایستادگی بسیار طولانی کردن تا دست کم 130-140 سال پادشاهان محلی در اونجا فرمانروایی کردن. پادشاهان محلی زرتشتی مثل اسبهبد شهریار و اسبهبد شروین و اسبهبد خورشید، و در گیلان هم که به نام دیلمان عمدتا معروف بود ایستادگی زیادی شد، جنگ‌های مفصلی هم شد. نهایتاً از دل اونجا حکومت شیعه زیدی هم بیرون اومد که حالا در این حال که برها رنگ و بوی اسلامی داشت در پس از اون، ولی دشمن خلیفه بود و نبرد با خلافت اسلامی انجام میداد. حالا میخوام رشته سخن رو به شهرام بسپارم، برای اینکه شهرام جان پیامدهای این جریان خیلی مهمتر از آن چیز رخداد بود و پیامدش هم چیزی نبود که بشود یک شبه اثرش رو در ایران دید، بلکه طبیعتاً روسه حتی نزدیک به 400 زمان میبره. درباره پیامداش، درباره دوره گذار و هر آنچه که در اون گذشته، فکر کنم ما باید برنامه مفصل جدایی داشته باشیم که شاید از دو سه هفته دیگه آغاز کنیم، ولی اونچه که بشه به عنوان پیش گفتار گفت، از ازت خواهش میکنم که رشته سخن به دست بگیری و ما رو وارد اون فاز دوم بکنی از اشغال ایران توسط اسلام. خب درود به بینندگان گرامی. من الان اون صفحه با نقشه دیده میشه؟ بله. من رفتم روی نقشه که ما تو حال هوای اتفاقات اون روزگار بریم. این داستان شکست ایران از اسلام که من چندین بار عرض کردم، تا به امروز مثلا هیچ کوشش درست حسابی در مورد درک اتفاقات نظامیش نشده. کارهایی که شده، فرنگی هایی که کارهای اواخر کردن، دونر باشه یا اینا، وقایع نگاری در رده بسیار کم ارزش بود. نهایت پوزش از اونا خیلی هاشون تنازع قید حیات هستن. وقایع نگاری در سطح بسیار ارزانی، یعنی مثلا یه کار بررسی نظامی در سطح مثلا لیدل هارت یا اینا مثلا نیز اون کاره که فرنگی ها فقط واسه تاریخ خودشون همیشه انجام دادن. تو مال ایران یه چیزی به این عظمت رو فقط یه سر وقایع نگاری در موردش کردن، یا کسایی که خواستن این کارو بکنن اصلا مال کار تاریخ ارتش نبودن، اصلا این کاره نبودن. یه کوشش این اواخر همین برانبر برخیا میکنه، اونم کارشون اصلا این نیست. از بخش نمیدونم تاریخ کلاسیک میان مثلی زبانهای قدیم رو آموختن یا عربی آموختن، یا به کارشون تاریخ ارتش نیست. این مسئله خود اون شکست نظامی ایران مثلا آنالیز نشده. اونی که اصلا کسی نمیدونه چجوری اتفاق افتاده، اون که سر جای خودش. فاجعه دومم اینه که پیامداش هم هیچگاه آنالیز نشده. یعنی یا آنالیز اگرم کسی از دید خودش خواسته بکنه همش مغلطه. ما اگه اون سه گروه بودن کسایی که خواستن پیامداش آنالیز کنن، سه گروه بودن، هر سه تا فاجعه به بار آوردن. گروه اول مسلمونا بودن، یعنی ایرونی ها که مثلا خوشو مسلمان شدن، مثل تبری اون زمان میخواستن تاریخو بنویسن، که گیر کرده بودن که آقا ما چجوری توضیح بدیم که سر تهش یه جوری هم بیاریم که چقدر خوب شد اصلا ما مسلمان شدیم، چون خودشان بود دیگه، اصلا مؤمن هم شده بود یا بود. خب اونا که مجبور بودن اون افسانه سرایی رو بکنن که من گفتم، اون تاریخ نویسی های سانسور شده و دست نویسی و پرداخته و سناریویی و دستکاری تقریبا 80-90 درصدی ارقام و نبردا، اینا که سراتش سناریو درست در بیاد. خب اون که به حمدالله اونجوری که منابعی هم که ما از طریق اونا باید اصلا بشکافی میتاسن همونان. گروه دوم ایرانی هایی بودند که اسلام زده نبودن، ولی به خاطر غرورشون حالا از این بر افتاده بودن، میگفتن که از این شکست زیادم عددی نبود. مثلا یکی از این افراد مثلا زرینکو بود، تاریخ نویس بزرگ ایران تو سده بیستم. ایشون تو مثلا اون کتاب پایان عمرش روزگاران که خواستن زه فلسفی جنبندی کنه رویدادهای تاریخ ایران رو،
اومده به اون بخش شکست و اینا که رسته، حالا گذشته از اینکه تمام اون تصورات نادرست در مورد طبقاتی بودن، این اونیا رو همینجوری کلیشه‌ای گفته سر پای ازشون رد شده، چه آنالیز درستی هم نکرده، بعدن به بخش پسا اسلام که رسیده خیال خودش رو راحت کرده اون روان شد و گفته که آره درسته ما شکست خوردیم و آیین زرتشت هم از دست دادیم و مسلمان شدیم از این حرفا، ولی اون مطالبی که برای ما ایرانی‌ها مهم بود با نهایت سرسختی نگه داشتیم و در حقیقت اساره از دست ندادیم، نگه داشتیم یه رنگ اسلامی روش زدیم، 190 نگه داشتیم خودمونو. یعنی از دید من در حقیقت یه جوکه این آنالیز روان شاد. اگه آدم به این آنالیز بهش میرسیم که چه تغییر کمرشکنی بود این شکست، آدم در شگفت میشه که تاریخ نویس های رده یکی اون اینجوری بوده. اون یکی که مسلمون شده بود اصلا دیگه به جنون زده بود طبری همون تو صدر اسلام، این یکی که هنوز ایرانی مونده بود و خودش هم مسلمون نمیدونست، حالا از این وری افتاده میگه ما شکست خودی مثلا بی خیال تغییرات 5% 10% ولی مثل خودمون کردیمش، آخر سر نگه داشتیم خودمونو. یه گروه سوم هم که تاریخ نویس های فرنگی هستن که اونا قدماشون برخیاشون فهمیده بودن چه اتفاقی افتاده، کسایی مثل اون تاریخ نویس ساسانی قدیم کریستیانزن مال 100 سال پیش، و اونم به خودش میگفت آرتور، نام کوچک آرتور بود دیگه، من که مال اونجا نیستم، الان بیام یه کتاب یا یه آنالیز تلخ کام بنویسم که این اسلام چه بلایی سر اون آورده و این چه شکستی بوده، اونم که مردمش اونجا همه مسلمونن، نمیتونم دیگه ویزا بگیرم اونجا درست مسافرت کنم، نه دیگه با من صحبت خواهند کرد. یعنی از اشاراتی که مثلا تو همون کتاب اصلیش ایران در روزگار ساسانی آخرش کرده که یکی از کمترین کساییه که از حمله مسلمان‌ها به عنوان فقط دستجات سازمان یافته غارتگر صحبت میکنه، یعنی با این اشارت میگه در حقیقت که من کریستیانزن فهمیدم دقیقا چه خبر شده، ولی بعد دیگه با سیستمی که آقا سری که درد نمیکنه دستمال نبند هیچ وقتی که در مورد مسائل زیاد صحبت نکرد هیچ. اونای دیگه هم که مال روزگار نوتر میای جلو، مال روزگار پس از جنگ دوم، اینا توی حالات رومانتیک و اینا به سر میبردن، مثلا بدترینشون یا گمراهترینشون روانشاد ریچارد فرای که کتاباش آنالیزاش به نظر من فقط همشون سطحیه. روان شاد خب کوشش میکرد خودش مثلا علاقه داشت بود، خیلی سطحشون پایینه باید شوربختانه بگم از نظر آنالیتیکی، او که اصلا خیال خوش است به شیوه همین فرنگی مدرن روزگار، نمیخوام بگم واژه‌ای مثل گلوبالیستی، ولی روزگار مامانی چلو کبابی امروز که آره خب قبلش که نمیدونم اونجوری بود، بعدم که مسلمون شد انتقال داد فرهنگشو به این ور، یه انتقال تقریبا دست نخورده بود، بعد نمیدونم دستگاه عباسیام تبلور فقط دستگاه ساسانیا بود از این حرفا. یعنی ما رو سه تا فاجعه تمام اینا آنالیز شده تا الان، ایرونیای مسلمون شده ساعت اول مثل طبری که همش دیگه سانسور و سناریو و دروغ از این حرفا، ایرونی های مسلمون نشده ولی از فرط غرور نمیخواد اغراق کنه یا نمیخواد بفهمه که چه اتفاق افتاده مثل زرین کوب، و فرنگی هایی که میگه به من چه ربطی داره که حالا من حرفای تلخو بزنم، یا اصلا نفهمیده مثل فرای و داره حرفای چلو کبابی میزنه. درست. چیزی که این وسط مثل که فقط وجود خارجی نداره، افرادی هستن که به درست آنالیز کنن چه اتفاق افتاده. من یه جست و خیزی اینجا میکنیم و بعد اگه زمانی بود بعدا یه فهرستی از برنامه میذاریم که اینو سیستماتیک میبینیم که چی شد تو اون روزگار انتقال پس از شکست ساسانیا، اونجوری که فرای و از آن اون یمان میکنن که آقا انتقال پیدا کرد رفت تو دستگاه عباسی ها و این حرفای کودکانه و اینا، این نبود. اونی هم که زرینکوب یمان میکرد که ما 190 نگه داشتیم یه رنگ است، اونم نبود، همش جوکه. بله. ستون فقرات نگاه ایران پیش از اسلام کاملا خرد خاکشی شد، اون ستون فقرات جهان نگری کلیش کاملا خرد خاکشی شد و اصلا یه چیز مسخره و منحرفی بعدن شد.
خود خواهیم دید تو جزئیات بدن برنامه جزئیاتی، نگاه میکنیم که دیگه بهترینشون که مثلا دیگه مأمون بود، مادرش هم ایرانی بود، خود اونم تا چقدر منحرف بود، چی بسه به اون بقیهشون که دیگه اصلا اسلامی بودن، کاملا دیوانه بودن. بعدن به جزئیاتش میریم و واسه همینم بود که به طرف غزنوی و سلجوقی که رفت دیگه اصلا محو شد و بعد ما وارد این روزگار تمام اسلامی جهان سومی عقب مانده شدیم که هنوز خاور نزدیک میانه توشه. شسته شد، زدوده شد، کمرش شکست، نابود شد، هیچی ازش نموند. حقیقت امر این بود. به عبارت دیگه شهرام جان، آن چیزی که به عنوان فضیلت یا بخشی از ویژگی های انسان ایرانی در پیش از اسلام تقریبا در بطن جامعه نهادینه بود و به ویژه نزد فرزانگان ایران زمین به عنوان ارزش شناخته می شد و عملا تو زندگی عملی خودش رو به جلوه می رسوند، پس از اسلام حالا نه یک شبه ولی با گذر نسل ها کمرنگ و کمرنگتر شد و تقریبا یا محو شد یا اصلا ضد ارزش شد. مثلا مقوله ارج خرد، خردگرایی تو سرزمینی که مرید و مرادی و حکم و فتوا و بگیر و ببند و الله این گونه خواسته و اگر شما مؤمنید باید این کارو بکنید، اگر مؤمن نیستید که خب باید به فنا بروید، این طبیعتاً دیگه جای دامنه‌ای برای یه مسئله خرد باقی نمیذاره. یا وقتی شایسته سالاری جای خودش رو به لات و لوت سالاری و اینکه هر کی چماق قوی تر داره در جای قرار بگیره و جامعه رو به صدا برانه، خب اون طبیعتاً وقتی وجود نداره دیگه دادی در جامعه نیست، دادورزی نیست و مجموعه اینها باعث میشه شما اصلا نگاهی برای آبادسازی و تولید و ساخت و ساز در کشور نداشته باشید. در نتیجه عملا در دوره اسلامی ایران خیلی کم دیده میشه خشتی رو خشت جای قرار گرفته باشه. اصلا میزان سازندگی یا تولید که حالا تولید به هر حال تو موقع بخش بزرگش مسئله کشاورزی است و بعد تا حدی صنعت و معدن، میبینیم که هیچ، بسیار بسیار مزمحل و زوال یافته. یعنی الان من بعضی وقتا صنایع دستی دوره ساسانیان مقایسه میکنم با دوره قرون وسطای ایران یا پس از اون در دوره که دیگه ششم در جهان اسلامی قرار داریم پس از سلجوقیان، با اینکه نظر زمانی شما انتظار دارید تکامل رو ببینی، فرگشت رو ببینی، ولی باز زوال رو ببینی دیگه. مسائلی مانند رواداری و شادزیستی اینا هم فکر کنم دیگه نیاز به یادآوری نباشه که جامعه بیمار، جامعه مالی خولیایی، جامعه آسیب دیده به شدت و روان پریش شده، ترسیده، زخم خورده و طبیعتاً جامعه که میترسه نمیتواند دلاوری هم بکنه برای نجات خودش. یعنی همه اینا رو وقتی دارم کنار هم میذاره، شهرام جان میبینی که شرایط خیلی کمر شکنتر از اون است که مثلا آقای دکتر زرینکوب یا گرامی دیگری آقای اسلامی ندوشن، حالا به هر حال اینا یه مقدارم به هر حال دستشون زیر ساطور هم بوده، میآیند میگویند که آه اینا همه آمدن طوفان ها و رفتن ولی ایران ماند. خب ایران ماند ولی ایران به اون کیفیتش نماند، ایران اون کیفیتش که ایران رو ایران کرده بود. چی فکر میکنی؟ اینا یه مقدارم فکر کنم دستشون زیر ساطور بود شهرام جان که اینگونه میخواستن که به نوعی کامپرمایز کنن، یعنی یک سازگاری بکنن با شرایط بسیار تلخ و زشت و سیاهی که برقرار شده بود. من گمان کنم از ساتور بیشتر اون مسئله غرور و نفهمیدن بود. اگه فقط ساتور بود، پس از اینکه انقلاب شد مثلا دیگه کشور ریخت به هم و همه یه حالتی که خسته شد دست این اسلام، یعنی تو روزگاران هم حتی دیگه آخر کتاب داره دیگه زرینکوب داره لگدی میزنه به خود اسلام دیگه، داره از ثنویت حتی دفاع میکنه، آخرش میگه درست که میگه همون نگاه در حقیقت اخلاقی و کاری و اینا اون بود، بعد ما توحیدی شدیم به حمدالله خلوچل شدیم، اینا در حقیقت آخر روزگاران به حالت طعنه‌گویان میگه. ولی اگه مسئله رو واقعا جدی گرفته بود و میدونست چه خبره، من میگم که نمیدونست چی شده. چون اگه میدونست سوار طیاره بشد، میومد فرنگ، میرفت تبعید. درست.
میرفت تو کمبریج، میرفت توی شرق آمریکا، هر جا بیگمان آنی کرسی بهش میدادن و اونجا میشست و مثلا 20 سال آخر عمرش رو صرف ایجاد یک انستیتوی پژوهش مثلا این دوران ترانزیشن پیش از اسلام پس از اسلام میکرد. درست. چون یکی از نقاط تخصصیش هم بود. واسه همینم تو تاریخ کمبریج همون بخش ترانزیشن به پس از اسلام جلد 4 که فرای داده بود بیرون، اونو بخش شکسته و ترانزیشن آغازینه دادن به زرین کوب، یعنی نقطه تخصصیش بود. درست. اگه واقعا فهمیده بود چی شده و مسئله براش جدی بود، آنی این کارو میکرد. ولی اینی که تو ایران موند و همین سلانه سلای اینا ادامه زندگی و بعدم اون روزگاران و این حرفای کیلویی و اینا نشون میده که خودش نمیدونه چی شده. و اون غرورش هم بهش تحکیم میکرد، فرمان میداد مثل همه ایرونیا که وقتی همین میگم این خرد زرتشتیگری در ایران مرد، چیزی که به جاش موند فقط غرور و اینا بود. بله. این احساسات به درد نخور. اون گمان میکرد که نه واقعا ما یه صدی 90 رو نگه داشتیم. یعنی با زرینکو هم صحبت میکردی شروع میکرد همین حرفای فرنگی‌ها برات زدن که نه نگاه کن مثلا اموی آخر زدیم کنار، عباسی‌ها رو آوردیم، ایتوری بود اوتوری بود، اینقدر شباهت داشت به دستگاه دیوان سالاری و ساسانی و که به نظر من 90% این آنالیز مزخرفه. حالا میخواد فرای کرده باشه یا میخواد روانشناس زرینکو، این حرفا چیه دیگه نمیدونم. من یه بار با یکی از این استادای کلان ایرانشناسی صحبت میکردم که اونم همین تزو داشت، میگه من میگفت نگاه کن، چون من مدتم توی کار زبان هندو اروپایی که بودم ایرانشناسی رو میخوندم نزد این استادای درجه که تو آلمان بودن، و اون طفلی هم از ته دلش میگفت، میگفت شرم جان نگاه کن مثلا این شیوه های مثلا ساختمان سازی مثلا چهار ایوان که هست مثلا زمان ساسانیان بوده، زمان مثلا اسلام هم هست، میگم دستگاه مثلا مالیات گیری. گفتم این حرفا چیه، این سخنان خام چیه؟ این حرف شما مثل اینه که وقتی جمهوری ویمار سقوط کرد هیتلر اومد سر کار، خب زمان جمهوری ویمار هم خیابون آسفالت میساختن، زمان هیتلر هم میساختن. نمیدونم تکنولوژی تانک های درجه یک که آلمانی ها داشتن قبلش هم داشتن بعدش هم داشتن. اتفاقا ادامه سنت های سنتی یا ساختاری تو مال ویمار به هیتلر خیلی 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 بیشتر هم بود تا پیش از ساسانی و پس از ساسانی. خب از سیستم هیتلر پس به حمدالله کپی 98% جمهوری ویمار بوده. دقیقاً میشه مثال دیگه هم که نمونه دیگه هم که آورد شهرام این است که اگر قرار باشه که صرف بهره‌گیری از سخت افزار توسط سیستم یا نظام جدید، بهره‌گیری سخت افزار از نظام کهن داله بر این باشه که همه چیز سر جاش باقی مونده، و با این حساب الان شما نگاه کنید که داعش از آدم کشیاش و از جنونی که نشون میداد در سربنیز کردن افراد چه استفادهی میکردن، چه کلیپ هایی با کیفیت درست میکردن، با چه صدایی، با چه تصویری، و چندین نفر آیتی درجه یک داشتن که اینها رو با بهترین کیفیت بلافاصله در سطح جهان رو شبکه های اجتماعی میفرستاد. پس یکی بیاد بگه نگاه کنید همون کاری که آقای استیو جابز میخواسته بکنه یا گوگل بکنه، ببینید اینا هم اومدن دارن ازش بهره میگیرن. دیوان سالاری ساسانیان رو بنی امیه و بعد عباسیان اومدن تا حد زیادی کپی کردن، خب خوش به حالشون از یه سیستم بسیار کارآمد بهره گرفتن. جهانبینی چی میشه؟ زندگی مردم چی میشه؟ عجیبه، یعنی واقعا آدم اینها رو ملاک بگیره بگه آقا ببین چیزی تغییر نکرده. من فکر میکنم مشکل باید نه نکته جالب بهش برسم. اونجا که این مسئله رو من در مورد ویمار و هیتلر گفتم، چون استاد آلمانی بود، ناگهان جیغ و دادش برآمد، گفت شما نمیتونی اینو با اون مقایسه کنی. دوست خودم هم بود، یعنی استاد هم بود، دوست هم بود، خیلی راحت بودیم. دیدم که آها نوبت به ایران که میرسه، اون هر چقدر که ایران دوست داره یه سرزمین دور دسته، براش یه جور توریسم فرهنگیه. درست. ولی مال خودش که میرسه یاد اون عموش و اینا میفته که در زمان هیتلر گرفتن تو نمیدونم کمپا شکنجه کردن کشتن، از این حرفا مو رو از ماست میکشه بیرون. یعنی تو مال تاریخ خودشون که میرسه مو رو از ماست میکشه بیرون، تو مال اون یکی که میرسه حاضرن کیلویی همه رو به هم بمالونن. درست. چون مثل توریست فرهنگی به این مطالبه. در حقیقت تنها کسایی که این صلاحیت رو میداشتن که درست آنالیزش کنن خود ایرانی ها میبودن. درست. اونام که به حمدالله از اون دوتا گروه بودن که من گفتم. بله. یعنی یا خودشون به دشمن پیوسته بودن مثل تبری،
یا اینکه تو همین قرور کیلوی گیر کرده بودن مثل مثلا زرین کوب گفتن اتفاق نیفتاده. یعنی من اول خود ما توی تراژدی سه ستونی به سر میبریم چون بالاخره یکی از این ستونا باید سالم می بود اینو آنالیز کنه. من اصلا بیشترم امیدم رو فرنگیا بود. ولی تو فرنگیا پس از جنگ جهانی دوم دیگه کاملا رفتن دنبال تاریخ نویسی آبگوشتی. حالا در موردش میشه صحبت کرد، شاید مثلا جنگ دوم خیلی رویداد سختی بوده، اینا روح و روانشون شکنجه شده، بعد از جنگ دوم اصلا دیگه روحشون تحمل نمیکنن که بگن که اتفاقات بدی تو تاریخ افتاده. حالا اینا خودش در حقیقت دلایلی است که این پولیتیکال کارکنس به جهان معرفی شده و یه خودسانسوری عجیبی حکم فرما شده. شوربختانه توی کانون‌های دانشگاهی هم خیلی غلیظه. افسون بنی فکر کنم یه دلیل دیگه هم که هست، نسل پژوهشگرانی که فارغ از نیازهای مادی یا به هر حال چشم به کمک‌های مالی فلان کشور یا فلان اینستیتو داشته باشن بشینن و با قناعت و با وارستگی کار اساسی بکنن خیلی کم شده. اکنون خیلی از دانشکده‌هایی که مطالعات تاریخی میکنن، تاریخ خاور نزدیک و خاور میانه را مطالعه میکنند، همه چشمشون به نوعی این است که یک گرانت، یک پشتیبانی مالی از جای بیاد. و طبیعتاً چون که بخش بزرگی از جهان اسلام، کشورهای ثروتمند عرب، تامین کننده نیازهای مالی اونچه که مربوط به تاریخ غرب آسیا و خاورمیانه هست برای دانشگاه غربی میباشند، خب خیلی سخته شما بیای پول رو مثلا از مرکز عربستان سعودی بگیری یا از قطر بگیری یا تا ترکیه بگیری که الان همشون متولی اسلامن، و بیای بگی که مثلا این اسلام در ایران مثل پاشیدن گرد مرگ بر روی یک جامعه بوده. خواهم که نچه بگیری اون گزارش اعتمالا تو سرت میزن. این هم فکر لازم نیست کسی واژه های احساسی به کار ببره. این فقط کافیه که آنالیز کنی که آقا این جلوی پیشرفت صنعتی اونجا رو گرفته. ولی من میگم ما مال خودمون که تاریخ نویسامون در غرور و فکر سطحی بودن، مال فرنگیان بعد از جنگ دوم فکرشون آبگوشتی شده. یعنی این که مثلا در مورد حتی الان مال خودشون هم مثلا این تاریخ نویسای مدرنی که الان دارن، مثلا بزرگترین قصابی های قرون وسطا رو هم که الان آنالیز میکنن، مثلا نبردهای عجب و غریب، اینا به چنان حالتی ملایم توضیح میدن که اگه کسی ندونه مثلا میگه خیال میکنه که مثلا یک مثلا انتقال خیلی طبیعی و خیلی جالب مثلا فرهنگی مثلا در فرنجا رخ داده. مال خودشون هم میگم اینجور شدن. نمیدونم یه نسلیه، نسل آبگوشتی یا هر چی نامشو باید بذاریم، آنالیز دیگه نمیکنه. درسته. آنالیز نمیکنه. کارش این شده که هنگام دکترا و پسا دکترا تا گرفتن استادی، کارش اینه که یه سری کارهای آبگوشتی مینویسه که این کارهای آبگوشتی فقط جمع کردن منابع و اینا رو کلاسی میکنه، میذاره جلوی خواننده، میگه آنالیزش هم به من کوچکترین ربطی نداره. خودت برو انجام بده. خودت انجام بده. و قبل از جنگ دوم اینطور نبود. اینجا آدمای گردن کلفتی بودن، مثلا تو دمودم تاریخ ایران که کار میکردن، اون کریستیان زین که نام بردم، آرتور، یا مثلا کسایی مثل ویدنگرین یا آلتایم، اینا آنالیز میکردن. حالا بگذاریم. این الان اینجوری شده. من الان میگم یه جست و خیز کوچیکی اینجا میکنیم به عنوان ادعا و بعد تو اون برنامه‌های که میخوایم بذاریم کلاس بندیش میکنیم. در مورد شکست ایران ساسانی از مسلمونا و بعد اون چرخ گوشت شدن فرهنگی که بعدش رخ داد، چیزی انتقاد پیدا نکرد. چرخ گوشت شد. اصلش اگه بخوایم بگی در تفته فرایند 400 ساله چرخ گوشت شد. انتقال نهایی پیدا نکرد چیزی. انتقالای وسط راهی پیدا کرد. برای یه 100 سال اینا تو نهضت معتزله و اینا زور می‌زدن که اینو یه جوری به شکم اسلام فرو کنن که آخر نشد. پس زد، نابود کرد، زدود، سوزوند، شست، هیچی ازش نموند. بعد همین جهان اسلام جهان سومی ازش به جا موند. اینا رو بعدا بهش می‌رسیم. این شکست ایران ساسانی یکی از دو تا یا سه تا رویداد بزرگ تاریخ بشر بوده، در این هیچ شکی نیست. و پیامدش هم این بوده که
قطب دوم صنعتی و اندیشگی جهان که کنار فرنگ استقلال کامل داشت بر جهان از بین رفت و همه کارهای دنیا دیگه تا ابد افتاد دست فرنگ. این تا موقعی که ایران باستان وجود داشت، فرنگ همیشه یه رقیب همقدرت داشت، چون اونم یه ذهن فرنگی در حقیقت داشت. خب اونم از نژاد هندواروپایی بود، کمال پوزش من بگم بالاخره اینا از یه گروه نژادی نزدیک به هم بودن، از همون گروه نژادی بود، از همون بنیاد فرهنگی بود. فقط این سری شوم زرتشت یه نگاه ویژه کالوینیستی پیشرفتگرا درش پدید آورده بود که به نظر من تعصبش در پیشرفت، در پیشرفت حتی از فرنگم بیشتر بود. و وقتی که اسلام اونو چرخ گوشت کرد و از بین برد، تمام دنیا تا ابد افتاد دست فرنگ، چون رقیب اصلی که ایران بود از بین رفت. حالا اون آدمایی که خیلی سطحی فکر میکنن و سوادشون محدوده، اونا خیال میکنن مثلا جنبش علمی مثلا قرن سوم چهارم هجری مثلا خود این نشون میده که در زمان اسلام هم یه کارهایی میشده کرد. حالا ما بعدا تو اون برنامه که برسیم آنالیز میکنیم، هیچ ارتباطی این جنبش به اسلام نداشت، زیرو، صفر. 95% دست ایرونیا میچرخید و فقط یک پسادینامیک اتفاقات روزگار ساسانی بود. کاملا افسون برای اینکه شهرام برخی از اینهایی که ازشون به عنوان بزرگان اون دوره یاد میشه آدمهایی بودن که مسلما گرایش‌های غیر اسلامی یا حتی ضد اسلامی داشتن و حتی برخیشون در این راه فنا شدن و از میان رفتن. از بزرگترین شاید اندیشمند و صاحب نظر دوره بنی امیه بگیریم، ابن مقفع، فکر کنم روزبه دادبه، که تیکه تیکه کردن بخش از اعضا بدنش رو جلو خودش به آتش انداختن تا از حال رفت و مرد، تا زکریای رازی که روایت هاییست که کتاب های سنگینی به سرش زدن و نابیناش کردن، تا کسایی که حالا بعدن مثلا فرض کنیم مثل سهروردی یک تازه رگه هایی رو میخواست از حکمت خسروانی بگه، یه باورهایی داشت، فکر میکرد یک رد پایی رو یافته و اونم اونگونه از میان بردن. حالا فکر کنم تو بحثا برسیم اگر که فرصتی باشه یک گریزی هم بزنیم به این جهان عرفان که به نظر میاد کوشش ناموفقی از توی ایرانیان بود برای گرفتن زهر تعصب و خوشکندیشی و خشونت اسلام و یه مقدار رنگ و بوی ملایم و انسانی بهش زدن، که اون هم باز میبینیم عارفای گردن کلفت مثل منصور حلاج و دو سه تا دیگه توی تاریخ ادبیات هست، اونها هم از میان رفتن. دعوای اشاره و معتزله که به قولی همچنان که گفتی یکی از کوشش‌های ایرانیان بود برای اینکه یه مقدار عقلانیت رو در این جامعه زنده نگه دارن، اون هم شکست خورد. حالا اون چیزی که مربوط به غرور ملی بود، دعوای شعوبیه با پان عرب‌ها، اون هم به هر حال در ظرف 150 سال دوام آورد و سرکوب شد. یعنی تمام دریچه ها به نظر میاد بسته شد، هر دریچه ای که ایرانی ها زدن و کوشیدن بسته شد. و همچنان که یکی دو بارم قبلا تو برای اینکه اون چیزی که اومده بود شکستشون داده بود، بله، از نظر تئوریک آنتیتز وجود ایرانی ها بود. درست. یعنی اسلام چون دقیقا میدونست که چی میخواد، که در حقیقت اون چیزهایی که فرهنگ ایران شهری بود اسلام میدونستش که ضدشو میخواد. یه بار از من خواهش کرده بودن که من آنالیز کنم که این چگونه آنتیتزی بوده برای ایران. من گفتم که ایران پیش از اسلام روی یک هدف و دو ستون ابزاری ساخته شده بود. هدف اصلی که تو کتب دینیشون و فلسفیشون اینا مطرح میشد پیشرفت دائم به سوی کمال بود. آن با پیشرفت میگفتن ابزونگی، اون کمال رو میگفتن بوندگی، یعنی پرفکسیونیسم، پیشرفت دائم به سوی پرفکسیونیسم بیپایان. و دو تا ابزاری که میگفتن برای این انسان داره هست خرد و وجدان آزاد شخصی. و تو مدل اوستایش بون وجدان آزاد همون دعینا میگفتن. اسلام خیلی خیلی جالب و خیلی آگاه و خیلی دقیق اومده بود گفته بود که هرچی ایرونیا اینجا میخوان من ضدشو میخوام. هدف من تو زندگی پیشرفت نیست بلکه رفتن به بهشته.
رفتن بهشت هم یه هدف پیشرفت انگیز نیست، یه هدف مصرفیه. درسته. اون یکی میگفت من پیشرفت میخوام در صنایع، در آهنگری، در دانش، در آیین جنگ، در زره، در همه کار یه پیشرفت بی پایان دائم میخوام به سوی کمال. یکی میگفت مثلا نه کمال باش کار دارم، نه پیشرفت، نه هیچی، من فقط میخوام یه سری کار رو انجام بدم که هر چه زودتر برم بهش بشه حوریا. یعنی اینکه اومده بود جای کوشش دائمی برای یک هدف بی پایان پیشرفت رو جایگزین کرده بود با یه هدف مصرفی خیلی سطح پایین، یک سوداگری، از یه صدای خیلی سطح پایین. ما هر چه زودتر میخوایم بریم تو بهش پیش حوریا، هیچ هدف دیگه هم نداریم. هدف رو اینجوری جایگزین کرده بود و خرد آیین زرتشت یا ایران کلاسیک رو جایگزین کرده بود با ایمان که از همون ریشه عربی امونه، امونه میاد، یعنی این که خیلی سخت و استوار به یه چیزی چسبیدن، یه حالت سنگوار سخت بهش چسبیدن، یعنی در من اینقدر این باور من به الله سخت شده که دیگه مثل سنگ شده. درست. یعنی اینو من فضیلت بهش نگاه میکرد. اون یکی خرد رو گذاشته بود، یکی اینو گذاشته بود. بله. و جلوی وجدان شخصی هم، چون وجدان شخصی در اسلام نهایت کفره. درست. که شما یعنی چی خودت وجدان شخصی؟ شما غلط کردی. یعنی شما یه وجدانی داری که به شما میگه چیکار بکن چیکار نکن، در صورتی که الله گفته چیکار بکن چیکار نکن. مسئله وجدان شخصی رو اومده بود جایگزین کرد با تقوا. بله. که تقا میاد یعنی که ترس داشتن و ترساندن، از خدا ترسیدن، از دقیقاً. یعنی خرد رو جایگزین کرده بود با سنگوار باور داشتن و وجدان شخصی و آزاد رو جایگزین کرده بود با دائم از خدا ترسیدن، فرماناشو کورکورانه پیروی کردن و به اینا به عنوان فضیلت نگاه میکنه. بله. هر روز هم داد میزنه ایمان تقوا، ایمان تقوا، در صورتی که کسی که معانیشو بدونه و اونجوری که همونجوری هم تدریس میشه از خنده رو دوبر میشه که این اصلا چه چیزایی رو تبلیغ میکنه. هدف پیشرفت هم که جایگزین کرده بود با پیش حوریا رفتن. یعنی انگار که پیامبر اسلام یه کسی راهنماییش کرده که تو چه جوری میتونی آنتیتز وجود ایرانیت رو پدید بیاری. و این آنتیتز اگه تو میدان جنگ شکست میخورد، خب آسیا دست ایران میموند و آسیا قطب دوم پیشرفت کنار فرنگ میموند. ولی وقتی پیروز شد، از موضع پیروز، چون دقیقاً آنتیتز اون یکی بود، یعنی شانسکی اختلافاتی باش نداشت، از نظر فلسفی فریاد میزد که من ضد اون چیزی رو میخوام که تو تا حالا خواستی. آنتیتزی که خودآگاهانه میدونه آنتیتزه، سرش نمیتونی کلا بذاری از راه معتزلی و عرفان و از در پشتی و راستی جلو وارد بشی، چون دقیقاً میدونه ضد تو رو میخواد. التفات میکنی چی میخوام بگم؟ برای همین اونا همه محکوم به شکست بودن. عرض کردم پیشرفت جایگزین شده با بهش روی و مصرف حوری و اینها. خرد اون هدفه و دو ابزار، یکی ابزار خرد جایگزین شده با ایمان، یعنی باور سنگوار، و وجدان شخصی و آزاد جایگزین شده با تقوا، یعنی از خدا ترسیدن و کورکورانه پیروی کردن. یه همچین آنتیتزی که به این دقت بدونه چی میخواد و اومده که تو رو نابود کنه، ضد تو پدید بیاره، این اگه تو میدان جنگ علیه شکست بخوری، واویلاست. که واویلام شد. واویلام شد دیگه در حقیقت. یعنی ابرقدرت مهم بشر که از روم هم مهمتر بود و گردنش کلفت‌تر بود، تبدیل شد به یک کشور جهان سوم درجه نمیدونم چندم با مردمی خرافاتی و بدبختی و شکست خورده و بردوار که خودشون هم به خودشون موالی میگن و کاملا از اتفاقاتی که افتاد یه تراژدی تاریخی بیهمانند بود. شهاب جان اگه میشه از اشتراک فایل در بیار، من یه پرسش احساسی دارم. حالا من پرسشم از شماست، ولی همیانانم که بیننده برنامه هستن یا شنونده هستن میتونن به خودشون پاسخ بدن. در سال، حالا امسال که به خاطر شرایط خاص سیاسی عده حاجیایی که رفتن مکه از تو ایران زیاد نبود، ولی معمولا وقتی راه رو باز میذارن شماره بالایی میرن، یه چیز دور و بر یه رقم عجیب و غریبه، مثل 1 میلیون نفر. حالا ممکنه مبالغه هم باشه، من نمیدونم، فرض کنیم 500,000 نفر ایرانی در سال به کربلا میره، کربلا و نجف و اون مناطق. اگر که آدمایی مثل پیروزان، مثل پیروز نهاوندی،
مثل هرمزان، مثل رستم فرخزاد، یا نه اصلا مثل خیلی از شهروندهای معمولی ایران اون هنگام در ایران شهر، هنگامی که شهرشون محاصره بود و یا شهر سقوط کرده بود و داشتن زن و بچه رو میبردن و مردا رو گردن میزدن و ساختمان رو آتیش زده بودن و مال و اموال رو برده بودن و چارپایان رو داشتن غارت میکردن، اگر به اونها میگفتی 1400 سال بعد کسانی که خودشون رو منسوب به شما میدونن، یعنی میگن ما ایرانی هستیم، میروند به زیارت، میرن برای زیارت خاک پای همین آدم هایی که امروز به زن و بچه شما تجاوز میکنه و مال شما رو میبره و جون شما رو میگیره، فکر میکنی باورشون میشد؟ نه، اونا بیگمان باورشون نمیشد. یعنی مثلا آمریکایی که مثلا به یه دلایل غیر عادی یهو مثلا از مکزیک شکست بخوره، یه مکزیکی که کشور عقب مانده است یهو مثلا یه ایدئولوژی خیلی هراسناک حمله‌ای مثلا توش ایجاد بشه و یه توی موضع ضعفی مثلا آمریکایی‌ها با هم دیگه درست دفاع نکنن یا هرچی، مکزیک اونجا شکست بده و بعد شروع کنه اونا رو کشتن و چرخ گوش کردن از این حرفا. و خب اون سناتورهای آمریکایی و اون تیمساراشون که اون لحظه دارن می‌جنگن و دونه دونه کشته میشن، اونا بهشون بگی مثلا 1000 سال بعد همین آمریکایی‌ها، این بازمانده آمریکایی‌ها بعدن مثلا قاتلین مکزیکی رو میپرستن، خب اون باور نمی‌کنه. ولی از نظر علمی خب اون اتفاقات قابل درکه، چون طبق همین پدیده فنومن استوکهلم، یعنی اون وقتی که گروگان میگیره و اون گروگان شده رو شکنجه میکنه و میترسونه، پس از یه مدتی گروگان شده شروع میکنه خودش رو آیدنتیفای کردن و هم اظهار همبستگی کردن با شکنجهگر. یه جوری شیفتش میشه پیچیده است، حالا نظر روان شناختی بدن میشکافیم. یه پدیده شناخته شده است توی میمون سانان برتر، یعنی تو انسان ها یا کلن پستانداران برتر، که وقتی گرفتارش میکنی و شکنجه میکنی، بعد از یه مدت شکنجه شده خودش رو با شکنجهگر میخواد ایدنتیفای کنه، یا واسه اینکه از میزان شکنجهش کمتر بشه یا از ترس درونیش کمتر بشه یا چاره ای نمیبینه و ناخودآگاه هم هست و خیلی عمیق هم هست این واکنش. و ایرونیا به وسیله مسلمونا اینقدر شکنجه و اینقدر تحقیر شدن که وارد این فاز شدن از نظر روحی. و خب اینم دیگه اون هرمزان اینا اصلا باور نمیکردن، چون اونا به خودشون به چشم آمریکایی‌های امروز نگاه میکردن، قوم ابرقدرت. و اینی که بعدن کار ایرانیا بشه برده مسلمانای عرب بودن و اینقدر بردگی و کتک و تحقیر و تجزیه تجاوز بکشن که به این پدیده استوکهلم دچار بشن و شروع کنن قاتلین رو پرستیدن، خب اونو نمیتونست اون لحظه پیش بینی کنه، براش خیلی غریب می بود. درست. اون همیشه گمان میکرد که حتی هنگام مرگشون بیگمان هرمزانی‌ها فکر میکرد که اون استاندارای محلی نشان دارن میجنگن، آخر جلوی این آدم خورا رو یه جا میگیرن. پدیده تاریخی غیر عادی بود و خیلی غیر عادی بود. من عرض کردم قطب دوم پیشرفت در جهان رو برای همیشه از بین برد. این اتفاق کمی نیست تو تاریخ بشر، یعنی 3-4 تا جنگ یا نبرد تاریخی میگن تو ابعاد این بوده. یکی میگن نبرد میونه رومی ها و کارتاژا بوده که آخر رومی ها استوار میشن بر تمام جهان فرنگ، یا کارتاژ ها که از نژاد فینیقی عربی بودن، مثلا دوران 260 پیش از میلاد داره میگم، جنگ های کارتاژ پونیک. درست. یه نبردای دیگه که تو این ابعاد بوده میگن جنگ داخلی روم بوده که سر اینکه جمهوری ادامه پیدا کنه یا اینکه دولت قیصری بیاد سر کار، شاهنشاهی بیاد سر کار. مثلا همون دوران سزار هست، مثلا تا بعد پومپی و نبرد فیلیپی و از این حرفا با کاسیوس و اینها، یعنی میونه مثلا جنگ داخلیشو میونه مثلا تقریبا 44 پیش از میلاد، مثلا تا همون 30 پیش از میلاد. یکی دیدم که تو این ابعاد بوده و بودش به نظر من از اونا عمیق‌ترم بوده همیشه کس ایران از مسلمان هست. بله، به نظر میاد این خیلی تاثیرگذارتر بوده در بود جهانی. ما به پایان برنامه داریم میرسیم. برای هفته آینده این سلسله گفتارها رو خواهیم داشت و میکوشیم که روی مطالبی که فقط اینجا یه اشاره بهش شد مکس کنیم و کندوکاوی درش به عمل بیاریم و اون دوره گذار 300-400 ساله رو که ما رو از ایران شهر به دره بخشی از جهان اسلام بودن انداخت و به اصطلاح بهش بپردازیم و بررسی کنیم. به هر حال همچنان که گفتم یه شبه صورت نگرفت و در یک بخش هم انجام نشد، بلکه در بخش مختلفی بود دیگه، از نظر
چه زندگی فردی، چه زندگی اجتماعی، چه اندیشه، چه تولید و مسائلی از این دست. ما در ظرف 2 هفته گذشته فکر می‌کنم 10-12 نفر از همیهنان مهر کرده بودند و کمک‌هایی رو از طریق تارنما برای استمرار این برنامه که در تلویزیون پارس داریم محبت کردن، فرستاده بودن که ازشون خیلی سپاسگزاریم. امیدواریم همیهنان بیشتری تو این زمینه اقدام بکنن. هم هزینه‌های ارتان باید پرداخت بشه و هم باید هزینه‌هایی بشه برای پخش برنامه‌ها و کلیپ‌هایی که ساخته میشه در شبکه‌های اجتماعی، که برای اینکه دیدشو بالا ببریم باید یه مقداری هزینه بکنیم. همیهنانی که علاقه‌مندن تو این زمینه کمک بکنن، چون در جنبش رنسانس یا نوزای ایرانی همه داوطلبانه کار میکنن، کسی پولی نمیگیره، که هیچی پولی هم میذاریم، ولی نباید این کار توسط 10 نفر، 20 نفر، 50 نفر انجام شه. باید دیگران هم تو این زمینه اگر برشون ممکنه حتما همت کنن و آستین بالا بزنن. اگر که میخواهید که برای برنامه و همچنین کارهای تولیدی که تو این زمینه خواهیم داشت، ببینید که داریم به استقبال سالروز قادسیه میریم در ماه سپتامبر و برنامه های جالبی رو میسازیم و ارائه میدیم هم در تلویزیون هم در شبکه‌های اجتماعی، میتوانید به تارنمای انگلیسی ما برید. تارنمای فارسی ما زیر برنامه نوشته شده iranianrenaissance.com، تارنمای انگلیسیمون هست persianrenaissance.org، persianrenaissance.org. تشریف ببرید اونجا، دکمه دونیت هست، میتوانید که دهشمندی انجام بدید با کردیت کارت یا با پیپل، و امیدواریم که در هفته‌های آینده در خدمتون باشیم و این بحث بسیار بسیار مهم که چند هفته ای رو حتما درش وقت خواهیم گذاشت و آغاز کنیم. من بدرود میگم شهرام جان، خیلی ممنون و سپاس از شما. بدرود.